با درودی دوباره خدمت یکایک که شما خوبان و نازنینم. بذارید این صدا رو درست کنیم اول. نمیشه اینجوری دو ترکه و اینا، خیلی کار سختیه. هم برنامه اجرا کنی هم اتاق فرمان باشی یه ذره سخت. با درودی دوباره خدمت یکایک که شما خوبان و نازنینم. سعید بهبهانی هستم در این روز پنجشنبه، پنجشنبه خوب، پنجشنبه ای که اصولا پنجشنبه ها برای ما یه لطافت خاصی داره، یه خاطراتی است از دوران کودکی و نوجوانی. ولی برای میهن تیوی و این روزها خوب استش که میریم بعد از گذر از برنامه سخت و پرفراز و نشیب اقتصاد آمریکا و مسائلی که واقعا این روزا دنیا رو این رفتار آقای ترامپ به درد آورده و آقای باصدفت نازنین تلاش میکنه که در این میان نقش آگاهی رسان داشته باشه و توی برنامهش هم اصرار داره که آقا ما هیچ به شما نمیگیم بخر، به شما نمیگیم بفروش، کار ما این نیست. ما میایم به شما اطلاع میدیم شرایط چیست، چه میگذره. ولی بعد از گذر از این برنامه میریم سراغ، گفتم لطافت و خاص این پنجشنبه ها، یکیش هم دلیلش حضور آقای یغمایی نازنینه. از بده در همین مقدمه عرض ادب و احترام کنیم، سلام کنیم با آقای یغمایی و خوش آمد بگیم حضورشون. آقا من به شما سلام میکنم، بسیار سپاسگزارم از حضور در برنامه. درود بر شما و درود بر همیاران گرامی و سپاس همیشگی از زحمات واقعا بی‌شائبه و شبانه‌روزی شما در بردن این کشتی میهن تیوی در این دریای آشفته و طوفانی. امیدوارم موفق باشید. قربانت، با کمک شما دوستان. راست میگی، خیلی آشفته است، خیلی خیلی آشفته است. بذار یه فرازی رو فکر میکنم بد نباشه اگه بتونم پیداش بکنم اینجا برات بگم از این خبرنگار مستقل. ببینم میتونم اینو پیدا بکنم از این خبرنگار مستقل. خیلی دردناک، واقعا آدم خجالت میکشه از این همه بلاهت، از این همه نمیدونم چی اسمشو بذارم تو این دنیای آشفته و رفتار این آدم هایی که این گونه کاری هم نمیشه کرد. و نوشته بودش که میکنم اینجا باشه، نمتصفم نمیست، ولی بها اشاره مستقیم کرده که بله اونایی که تواب بودن و بعد اومدن بیرون و بعد رفتن به مجاهدین و دوباره از مجاهدین جدا شدن و اینها مأمورین وزارت اطلاعات. آدم واقعا نمیدونم چی باید به اینا بگه. آدم که خودش میگه من وصلم، اطلاعاتمو از اونا میگیرن، اون وقت به ما یه چنین اتهامی رو میزنه، به آقای مصداقی چه اتهام سخیفی رو میزنه. بالاخره بهترین قاضی من فکر میکنم همین وجدان جامعه است. جامعه تصمیم میگیره در نهایت. ولی چه کنم که یه جامعه بیمار ما باش روبرو هستیم. این رو هم باید اذعان کنیم، اعتراف کنیم که اینکه امروز داریم میبینی حاصل همین 200 سال قاجاری است که
آقای یغمایی نازنین شروع کرده راجبش حرف زدن و در همین بخش نخست نشستیم، در چون اینا داشتیم با آقای یغمایی، از آقای یغمایی در حقیقت پرسیدم که کدام یکی از این سلسله ها بیشترین رو در ایران حکومت کردن. آقای یغمایی گفت همین دوره صفویه و اینها بیشترین، یعنی بالای 200 سال اینا بر ایران حکومت کردن، هیچ دوره اینقدر حاکم نبوده. ولی قاجاریه که 100 و اندی سال است، این مصادف است با ترقیات در اروپا شکفتن و اینها تحت تأثیر آخوند و حضور پررنگ آخوند بعد از رفتن نادر و ظهور شخصیتی به نام لور، از حکومت لورها به نام کریم خان، رسیدیم به دوره آقا محمد خان که اجازه میخوایم از شما دوستان بریم بپرسیم از آقای یغمایی سرنوشت او رو، و بعد هم چون خودش اخته بود نمیتونه صاحب فرزند بشه، طبیعتاً برای جانشینیش برادرزاده خودش فتلی شاه رو، که یه آدم زنباره فاسد، همونی که آخونده بهش میگفت نکنه حضرت آقا علی حضرت قدر قدرت غضب کنن، اگر شما چشمتو بگردونی سن پترزبورگ با خاک یکسان خواهد شد. یه همچه ابلهی. آقای یغمایی میشنویم این دوره که آثارشو امروز داریم میبینیم. این کی بود؟ این آقا محمد خان بالاخره، از برگردیم از خود آقا محمد خان و عاقبتش و بعد وارد زندگی دومین پادشاه قاجار فتلی شاه برادرزاده آقا محمد خان بشه. بفرمایید سراپا گوش. با درود به شما و درود به همیانان گرامی، اون نکته که در اول گفتید که خبرنگار چنین گفته، ببینید ما تاریخمون اگر که یادمون باشه در طول تاریخ به خصوص از غزنویان به بعد، بعد از اسلام، گردن زدن و کور کردن و چشم درآوردن تو در سر جنگ قدرت نقل و نبات قضیه بود. کسی نیست تو این، حتی خوب ها، حتی فرد شریفی مثل کریم خان زند وقتی احساس خطر میکنه یکی دو نفر رو کور میکنه نزدیکانشون. الان تو قرن 21 چشم درآوردن به صورت تهمت زدن، یعنی وزارت اطلاعات در حقیقت اینا نمیتونن چشم در بیارن فعلا، هرچند که تهدید میکنن پوست. اینا همون چشم درآورهای قدیمن، همون جلادهایی هستن که در زمان شاه اسماعیل دوم و شاه تماس بود، زمان آقا محمد خان چشم در می آوردن. الان بدون دلیل و مدرک افراد رو اینجوری چشم شرفشون رو میخوان در بیارن که موفق نمیشن. جامعه بیداره و کسانی می بازن خود اینا هست مثل این چشم برآورهای قبل. ولی ما یه دوره شگفتی هستیم، یعنی من خودم موقعی که کار میکنم و قدیم، خب این سالها قبل من کار کردم اینا رو، یک بار من نوشتم، حتی احساس میکنم وارد یک دوره سختی شدیم، دوره قاجارها. دوره ای نیست که ساده ما از چند تا جنگ بگذریم و از چند تا کشتار و قرارداد و نمیدونم ایران حمله کرده به عثمانی، نمیدونم زمان غزنویان رفتن هند و گرفتن. ما وارد یک دوره شدیم که استعمار بیداره، یعنی از یک طرف درست در مقطعی هستیم که رنسانس که در اروپا زمان صفویان شروع شده بود و همزمان با این رنسانس ما شاهد ظهور و عروج آخوندها بودیم و پرتاب شدن ایران به عقب، یعنی عقبتر از دوره فردوسی، زیرا ظهور صفویه یک دوره بازگشت بود از نظر فرهنگی. اگرچه بعضیا فکر میکنند که شمشیر شاه اسماعیل خیلی بران بود و ایران مرزهاش وسعت پیدا کرد، من آرزو میکردم که ای کاش ایران کمی کوچکتر بود
ولی ما نیز میتونستیم دوره رنسانس رو بگذرونیم و از دست آخوندها نجات پیدا بکنیم و اینقدر آفت زده نباشیم که به تاریخ که مراجعه میکنیم میبینیم که در گذشته کمتر از دوره صفوی فیلسوف ما آخوندزاده است، شاعر ما آخوندزاده است، محقق ما آخوندزاده است و دوره قاجاری ادامه اینه با خطرات بیشتر، برای اینکه جهان داره خیز ور میداره، انگلستان داره مرزهاشو گسترده میکنه، میرسه به جایی که آفتاب غروب نمیکنه، ناپلئون 23 برابر وسعت فرانسه مستعمره درست میکنه و زمینا رو میگیره. تو این شرایط است که ما شاهد عقب ماندگی ایران و تاخت و تاز آخونده هستیم که در برای اینه که من میگم که وارد دلتای وسیعی شدیم که باید با دقت ازش عبور کنیم به خطوط اصلیش که بفهمیم که شرایط امروز ما حتی ظهور خامنه ای و خمینی معلول همون دوره 130 ساله و عقب ماندگی فرهنگی. ببینید آقا محمد خان خب یک سرگذشت غریبی داشت. این مورد محبت کریمی خان زند بود، وقتی که به اصطلاح پدرش کشته شد شورید و کشتن و سرش رو بریدند. کریم خان آدمی بود که در بخش اعظم اخلاقیاتش آدم مهربانی بود، تا مجبور نمیشد نمیکشت و آزار نمیداد. به همین دلیل این آقا محمد خان رو در پناه خودش گرفت. وقتی فهمید که او اخته شده، در اون زمان طوری بود که کسی که اخته شده بود گویا دیگه از دور خارجه، بهش گفت برو علوم یاد بگیر و ذخیره اخروی بیندوز، جایی در اختیارش گذاشت در همون ایرامون خودش، چون کریم خان کاخ و اینا نداشت، ولی خب به هر حال یه دار و نماره داشت. و جالب اینه که عمه کریم خان هم، عمه آقا محمد خان هم، یکی از همسران کریم خان بود. کریم خان پادشاهی کم عیال بود، یعنی برخلاف بقیه شاهان و امامان و پیامبر که همشون تعداد زیادی زن داشتند، او فقط 5 تا همسر داشت. یکی از همسرانش عمه آقا محمد خان بود. آقا محمد خان اونجا با احترام میزیست، خلاصه کتاب زیاد میخوند، فنون نظامی رو یاد میگرفت، بسیار آدم باهوشی بود. و همچنین برادرش موقعی که اومد به دیدار آقا محمد خان، اسمش حسین قلی خان بود که بعدها معروف شد به جهانسوز به دلیل کشتارهایی کرد و جنایاتی که کرد. این لقب جهانسوز که هنوز هم وجود داره لقبی است که محتوای زیاد خوبی نداره، ولی آقا من میخوام با اونم به خوبی برخورد کرد و با احترام با اونها برخورد کرد و حسین قلی خان رو کرد حاکم دامغان، اونجا حکومت بکنه، تا این حد به اینا محبت کرد. و این چنین گذشت تا اینکه آقا محمد خان توسط عمش از بیماری کریم خان با خبر شد که کریم خان مریضه و فرار کرد. فرار کرد و موقعی که فرار کرد و کریم خان مرد، این هوشیارانه رفت ایلات خودش رو، ایلات قاجار رو بسیج کرد و همونطوری که در برنامه قبل گفتیم اشاره شد، موفق شد بالاخره با خشونت با نیروی نظامی همه رقبا رو پس بزنه. آخر کارم لطف علی خان رو چنان که اشاره شد با وضع فجیع آخرین شاهزاده زند رو کشت و رسید به حکومت و حکومتی مستحکم، خشن و خونین خلاصه برپا کرد و ادامه داد و با خشونت و کم کنار زدن رقبا خودش رو تثبیت کرد. این در سال 1173 خورشیدی، دو سه روز قبل، یعنی 29 خرداد، نه اشتباه 18 خرداد سال 1173 خورشیدی در گرجستان موقعی داشت لشکرکشی میکرد کشته شد. حالا عده میگن سر خربزه، ولی یکی از واسه تحلیل هام اینه که چون ایلات رو کلن سرکوب کرده بود و نمیخواست بهشون میدون بده و همه رو میخواست هضم بکنه در درون حکومت مرکزی، توسط یکی از همین اطرافیانش به اسم صادق خان شقاقی و به کمک دو تا از خدمتکارها کشته شد. یعنی ماجرا از خوردن خربزه
فراتر کشته شد. و نکته جالب اینه که ما بعد از صفویه و حمله اشرف افغان شاهدیم که نادرشاه با تمام عظمت نظامیش و اون کارهایی که کرد فقط خودش حکومت کرد. کریم خان زند هم همینطور، یعنی یک جرقه ای زدن اینا و رفتن. با اینکه کریم خان خوب برخورد خیلی خوبی کرد، نادرشاه خیلی فرمانده نظامی بالایی بود، ولی حکومتشون متلاشی شد. سوال اینه که آقا محمد خان چه کرده بود که قاجاریه برخلاف این دوتا دوام آورد و یک حکومت دراز مدت، یعنی تو طول تاریخ ایران از صفوی و سلجوقیان غزنویان بگذاریم شاید طولانی ترین حکومت رو اینها راه انداختن و رسیدن به دوره مشروطیت و حتی پس از مشروطیت و نزدیکن. آقا محمد خان فرزند نداشت، برادرش البته سرکوب کرده بود و این برادرزاده شو، یعنی برادر پسر همون حسین قلی خان جهانسوز رو که بابا خان بود بعدا شد فتحعلی‌شاه قاجار، خیلی دوست داشت، اینو پرورش داد، حتی فرزند اون رو خیلی علاقمند بودش پرورش داد و در حقیقت یک جانشین خوبی برای خودش به جا گذاشت. همچنین او موفق شده بود که ثبات به وجود بیاره، یعنی با سرکوب، با قدرت نظامی، با تثبیت ایلات و عشایر، با از بین بردن خود مختاری ها، یعنی آقا محمد خان اجازه نداد که مثلا در خراسان قرائی ها حکومت بکنند یا در فلان گوشه ایران مثلا یک خانه مثلا لور یا کرد یا حکومت مستقل داشته باشه و اینها رو از بین برد، یعنی حذف کرد در حکومت خودش. به همین دلیل پس از مرگش این امکان که دوباره هر کسی از یه طرفی بره، با اینکه این کارو کردن ولی موفق نشدن، برای اینکه پایه‌ها رو مستحکم کرده بود. همچنین این حاج ابراهیم کلانتر رو که برنامه قبل گفتیم خیانت کرد به لطف علی خان و شیراز رو تحویل آقا محمد خان داد، یکی از کسانی بود که در تثبیت حکومت قاجاریه نقش بسیار بسیار موثری داشت. قبلا صحبت کردیم که سرنوشت تلخی هم پس از مقامات عدیده‌ای که پیدا کرد در حکومت فتحعلی‌شاه پیدا کرد، ولی این حاج ابراهیم کلانتر از کسانی بود که نه تنها آقا محمد خان رو به حکومت رسوند، بلکه در به حکومت رسیدن و تثبیت حکومت فتحعلی‌شاه یکی از رجال نامدار و هوشیار و با تدبیر روزگار خودش است. اگرچه در جریان لطف علی خان زن پرونده خوبی نداره، تاریخ میدونید تاریخ و بر سر جنگ قدرت آلوده تر از این هاست که ما فکر میکنیم، یعنی دنیای فردی است که توش اخلاق جایی داره. وقتی وارد سیاست میشه، همین مثالی که شما زدید، راحت شرافت و خلاصه صداقت رو زیر پا میذارن، اتهام میزنن، این اطلاعاتی به خاطر اینکه یک گام به جلو بردن. قدیم میکشت. همچنین در کنار حاج ابراهیم کلانتر کسانی مثل قائم مقام فراهانی که در زمان فتحعلی‌شاه خلاصه کارهای مؤثری انجام داد، از وزرای خوشنام ایران هست و نیز یک سردار رزماوری چون عباس میرزا که متاسفانه نموند، اینها موفق شدند که تثبیت بکنند و مثل خاندان زند نباشه که تا شاه کشته میشه همه چی از هم بپاشه. این قبلا هم اشاره کردم که آقا محمد خان به خصوص نه تنها با رعب و با سرکوب و با پرورش جانشین برای خودش پای خودش رو سفت کرده بود، بلکه با استفاده از مذهب، با استفاده از خلاصه کمک آخوندها و همون روی آوردن به اینکه فضای مذهبی پیرامون خودش ایجاد کنه، به نوعی مشروعیت پیدا کرده بود. سالها بعد از آقا محمد خان، برای اینکه نقش شخصیت ها رو ما بهتر بدونیم تاریخ وضعیت واقعا چقدر عمل میکنه، وقتی که ناصرالدین‌شاه قاجار رفته بود به فرانسه در اتحاد جهانی آلیانس با آدولف کرمیو رئیس سازمان اتحاد جهانی آلیانس، اشاره کرد به حاج ابراهیم کلانتر و گفت من فراموش نمی کنم که این سلطنت ما
خلاصه به خاطر زحمات یک یهودی یعنی حاج ابراهیم کلانتر بود که کمک کرد قاجارها سلطنت را به دست آورند. چون اجداد حاج ابراهیم یهودی بودن، هیچ عیبی هم نداره یهودی باشن. به هر حال نازنینش حواسش بود که چه کسانی پایه‌های سلطنت قاجارها رو سفت کردند و خلاصه نگذاشتن که متلاشی بشه. این دوره فتح علی شاه همینطور که در آغاز اشاره کردم باید از ابعاد مختلف مورد بررسی قرار میگیره، هم زندگی خودش، زندگی سیاسیش، رابطهش با دو تا از بزرگترین یعنی سه تا در حقیقت قدرت بزرگ استعماری یعنی روس، انگلیس و فرانسه، که در حقیقت سرنوشت ایران رو وقتی ما وارد این جهان این سه دولت میشیم، گاهی اوقات آدم احساس میکنه که حتی فتح علی شاه نیز ضعفاش کمرنگ میشه، زیرا شرایط ایران قرار گرفتنش در یه موقعیت جغرافیایی خاص، موقعیت جهانی کنار امپراتوری عثمانی، کنار دولت روسیه که مشغول جهانخواری بود اون موقع، از یک ور ناپلئون میخواست هند رو فتح بکنه، از یه طرف انگلیس دست گذاشته تو هند نمیخواست از دست بده، این وسط ایران و بازیچه قرار گرفت. اگر که مثلا ایران تو این موقعیت نبود، شاید روزگار فتح علی شاه طور دیگه سپری میشد. ولی این موقعیت سرنوشت فتح علی شاه رو رقم زد، هرچند که اون کوشش کرد که خلاصه پایه‌های حکومت خودش رو با برخی کارها سفت بکنه، حتی میشه گفت برخی کارهای مثبت نیز در دوره اون انجام گرفت. مثلا وصلت های متعدد با سران ایلات و عشایر برنگ اونها رو خیش قوم خودشون بکنه، یعنی فتحعلی‌شاه بین 300 تا 1000 زن برای اون نوشتن که اسامی 220 تاشون ثبت شده و اینا بیشتر دختران بزرگان و سران قبایل و اشراف بودن که از این طریق در حقیقت پایه های اون چیزی که من اشاره کردم چرا متلاشی نشدند رو مستحکمتر کرد برای بعد. همچنین زمان اون بعد خواهیم رسید این وارد شد که ارتش مدرن درست کنه، سفارت درست کنه، وزارت خارجه درست کنه و خلاصه این چنین بود که فتح علی شاه وارد تاریخ ایران شد و آغازگر یه سری فعل و انفعالاتی که فقط از دوره اون شروع شده بود، یعنی آخرین پادشاه مستقل ما در تاریخ ایران آقا محمد خان قاجار بود و بعد از اون ما خواهیم دید که این جدال روس و انگلیس و فرانسه و بعدها روس و انگلیس و بعدها انگلیس ادامه پیدا کرد تا همین دوره ما که ما شاهدیم که ادامه داریم. ممنونم. عرضم به حضور شما که اشاره کردی به این مرد هزار زن، حرم سرایش، نمیدونم اون ماجرای سرسره معروف حرم سرا و حضور آخوندا. میگن این مدرسه فیضیه قم رو تو دوره این اصلا درست کردن و خیلی آخوندا تو دستگاه این چرخیدن، گرچه که فرزند او عباس میرزا خیلی تلاش کرد که ایران رو مدرن کنه و حتی او اول بار ماشین چاپو به ایران آورد وقتی که فهمید ماجرا چیست، ولی میگن تنها کاری که استفاده ای که از این ماشین چاپ در ایران کردن همین چند تا از همین رساله آخوندا و دستشار عملیه رو چاپ کردن. دقیقی راجع به این دوره برامون توضیح بدید. ممنون. ببینید دوره فتح علی شاه گفتم که از ابعاد مختلف زندگی شخصیش، ماجرای حرمسراش، رخت خواب صدری، ماجرای سرسره اون که تا دوره ناصرالدین شاه وجود داشت و من تحقیق میکردم دارم دوره رضا شاه گویا از بین بردن این سرسره رو، چون مایه خلاصه بدنامی و ننگ بود که بالاخره در سلسله شاهان چنین ابزارهایی را به کار گرفته میشه. ولی مسئله اصلی اینا نیست، مسئله اصلی داستان حرمسرا، داستان هزار زن،
اینا نیز داستان روزگاری است که این فردی که ایشون لقب خاقان افخم، خاقان افخم، خاقان اعظم، اصلا القابش که آدم میخونه نواب، نواب همایون، کامکار اعظم، اولوالامر محترم، مالک الرقاف، خدیو صاحب قران، شاه شاهان، ابوالخواقین، بدر السلاطین و ده ها لقب دیگه که این بابا دادن. و تو دوره اون ایران به وضع واقعا فجیع افتاد که بخشیش گفتم که منصفانه نگاه بکنیم واسه زاده شرایط بود، ولی بخش عظیمیش واسه زاده بیکفایتی این پادشاه. این فتحعلی شاه یا فتحعلی خان یا بابا خان در دامغان متولد شد، در کوچه‌ای که هنوزم معروف به کوچه مولود خانه، چون که این در اونجا متولد شده. همونطور گفتم کریم خان بعد از اینکه محمد حسن خان قاجار رو خلاصه سرکوب کرد، دو پسر اون رو یعنی آقا محمد خان و حسین قلی خان رو مورد محبت قرار داد و آقا محمد خان رو برد شیراز و حسین قلی خان رو هم حکومت دامغان رو داد بون، با اینکه فرزندان دشمنش بودن ولی با جوانمردی مانا برخورد کرد. این حسین قلی خان که پدر فتحعلی شاه هست آرام نداشت، در حقیقت بارها شورش کرد و وقتی حکومت دامغان بهش دادن دست به شورش زد و برای اینکه انتقام بکشه از قاتل پدرش حسن خان دولو رفت خلاصه حمله کرد اونجا، حمله کرد به دامغان و خیلی افراد رو به وضع فجیع کشت و این لقب جهانسوز خلاصه از اونجا به اون نهاده شد، یعنی کسی که جهانی رو میتونه با آتش بکشه. بارها لشکرکشی کرد، کریم خان هم سپاهی رو فرستاد که اون رو بگیرن و سرکوب کنن، زکی خان زند و فرستاد، سرانجام پس از جنگ‌های متعدد فرار کرد. بعد آقا محمد خان وساطت کرد، چون آقا محمد خان مورد محبت کریم خان بود، عمش هم زن کریم خان بود که اینو ببخشه. یک صلحی برقرار شد و سرانجام به خاطر همین خشونتش توسط یکی از غلامانش کشته شد، جانسوز یعنی پدر فتحعلی شاه، و به خاک سپردنش. بعدش هم همسرش استخوناش رو برداشت طبق معمول برد به نجف و اونجا کنار مقبره حضرت علی و در کنار استخونای آقا محمد خان که بعدن بردن اونجا دفن کردن دفنش کرد. این فتحعلی شاه پسر چنین فردی است، دومین فرزند محمد حسن خان قاجار و برادر تنی آقا محمد خان مؤسس سلسله قاجار هست. این آقا محمد خان در دربار فتحعلی شاه در دربار آقا محمد خان رشد کرد، کارهای زیادی رو بهش سپردن و سرانجام پس از مرگ اون روز دوم بهمن سال 1176 بر تخت پادشاهی نشست. البته همونطور که اشاره کردم طبق معمول که چون ایلات و عشایر بر ایران حکم روا بودن، ما مملکتی داریم که من بارها گفتم ما ملتی اشغال شده ایم، یعنی در طول حدود 10-12 قرن در حقیقت ما رو تسخیر کردن، هی اتهام میزنن مردم هیچ کاره بودن. این ایل قدرتمند می اومده مثلا قزها 100 سال حکومت میکردن، سلجوقیان می اومدن که ایرانیان ایرانی، ترکان ایرانی شده بودن حکومت میکردن، و بعدش هم هر پادشاهی میمرد هر ایلی با رئیس خودش، چون اینا ترکیب چند ایل بود، شورش میکردن و دوباره روز از نو روزی از نو. این وضعیت دوره آقا محمد خانم همینطور بود، ولی به خاطر تثبیتی که وجود داشته بود و هوشیاری این حاجی ابراهیم کلانتر موفق نشدن که این کسانی که شورش کرده بودن که هر کدومشون رفتن یک گوشه از ایران بگیرن، موفق نشدن که مثل دورانهای قبل خود ایران تیکه پاره بکنن. فتحعلی شاه شاه شد، تا اون موقع نامش بود بابا خان، ولی نام فتحعلی خان و فتحعلی شاه رو که نام نیای اون بود برای خودش انتخاب کرد و بر تخت سلطنت نشست. در دوره اون همونطوری که اشاره کردم دوره بود که همزمان با خلاصه انقلاب کبیر فرانسه، وارد شدن جهان به جهان به زمانهای نو،
و جنگ دولت ها برای دوره اوج قدرت استعمار بود، برای اینکه سرزمین های نوعی رو بگیرند، مصادف بود با دوران فتح علی شاه. و سه دولت در حقیقت چشم طمع به ایران دوختند. در این مورد بسیاری از این بزرگان و اهل قلم نکات جالبی یادداشت کردن در مورد دوره فتح علی شاه. مثلا لورد کرزن میگه در دوره فتح علی شاه قشون ایران ویران شد و به نهایت بدبختی و ذلت رسید. قشونی که مثلا دوره نادر یا دوره آقا محمد خان بارها و بارها حتی ارتش روس رو شکست داده بودن. و اگر که عباس میرزا نبود، ایران خیلی وضعش بدتر از اینی بود که اتفاق افتاد. ولی یکی از مهمترین چیزها که قبلا من اشاره کردم که موجب شد نپاشن، در دوره فتح علی شاه هوشیارانه فهمید که با پایه های مشروعیتش رو پس از آقا محمد خان سفت و سخت بکنه. این القابی هم که ما میبینیم این تو این زمینه بسیار هوشیار بود، یعنی القاب بیهوده نیست. اولین عنصر مشروعیتی که مورد توجه آقا فتح علی شاه بود نسب دودمانی بود، یعنی اینها قاجارها نسب خودشون رو میرسونن به چنگیز خان و تیمور. و این خاقان اعظم که میگن، خاقان لقبی است که برای امپراتوران خلاصه مغول و تیموری به کار میرفت، برای اینکه پاشون سفت بکنن که ما ریشه داریم. واقعا هم ریشه داشتن، یعنی از دوره صفویه اینا ارتش بودای ارتش صفویان خیلی هاشون قاجار بودن، بعد همینطور در تمام فعل و انفعالات تاریخی نقش داشتن. و زمان فتح علی شاه این خودش رو رسوند به چنگیز خان و مغول و پایش رو سفت کرد که نسب نامه من میرسه به چنگیز خان و امیر تیمور. الان ممکنه ما برامون خنده‌دار باشه، ولی تو دوره فتح علی شاه این عادی بود. سرتاغنویان جد اعظم اینها، جد بزرگ قاجارها، در همراه سپاهیان مغول و همراه هولاکو خان از مغولستان میاد به ایران و یکی از سپهسالاران هولاکو خان بود که اینو زمان فتح علی شاه قشنگ باز کردن که مردم بفهمن که این زمان اباقاخان به منصب اتابکی رسید. بعد همینطور ولایت دستش سپردن و سرانجام این قاجار همینطوری اومدن جلو. این نسب دودمانی رو وقتی میگیم که خاقان اعظم تو این القابی که میده، هم به نسب دودمانی تاکید داره، هم فتح علی شاه سعی کرد که رگ و ریشش رو به ایران باستان هم برسونه و شاهی است که لقب شاهنشاه، یعنی مثل کوروش، مثل داریوش به خودش لقب شاهنشاه میده، یعنی هم شاه ترکان بود، به این وسیله اطاعت بیچونه چرا ایلات رو میخواست، هم شاه شاهان بود، اطاعت بیچونه چرای ایرانیان رو. بعد ازدواجهاش نیز وقتی ما نگاه بکنیم حدود 250 تا ازدواج، باز آیه مشروعیتش رو سفت میکرد. و نیز در کنار سنن شاهی ایرانی، مثلا اگه ما دقت بکنیم خیلی خرابکاری هم کرد، مثلا رفت تو تابستان دستور داد که روی اون چیزهایی که باقی مونده بود از زمان مثلا ساسانیان و هخامنشیان راسته چهره اونم بتراشن، که ضربه زد، یا رو الماس کوهنور مثلا اسم خودش رو نوشت که از باهاش کم کرد و سعی کرد خلاص از این ملی‌گرایی ایرانی ها و اینکه شاهان باستانی به هر حال در ادبیات ما، در فرهنگ ما نقش و جایی داشتند استفاده بکنه. تو برخورداش هم با اینکه خیلی خرابکاری کرد نظر سیاسی، ولی اینو الان ما میفهمیم اون دوره‌ای که فتح علی شاه بود این انعکاس چندانی جز در میان روشنفکران مثل قائم مقام و امثال هم نداشت. اصلا موقعی که بیرون می اومد میگن که تمام سراپاش از جواهر پوشیده بود، به طوری که وقتی زیر نور خورشید قرار می گرفت این تمام خلاصه هیکلش می درخشید و برق می زد و در مقابلش همه باید دلا باشند. و خلاصه وضعیتی که وقتی آدم میره اسناد می خونه تعجب می‌کنه. همچنین بارام دادن به شیوه کوروش و داریوش، رسیدگی به شکایات،
و گاهی حتی تنبیه کسانی که مردم ازشون شکایت داشتن برای حفظ موقعیت از کارهایی بود که این جناب میکرد، ولی در کنار این مشروعیت دینی بود که به شدت، یعنی از دوره آقا محمد خان که ما عبور بکنیم میبینیم که دوره فتح علی شاه دوره در حقیقت دوباره عروج آخوندها است و واقعا آخوندها حالا بعد خواهیم رسید ضرباتی زدن آخوندهای شیعه تو جدا شدن بخش های عظیمی از ایران که اگر فتح علی شاه مثل نادر شاه بود یا مثل کریم خان موفق نمی شدن که این کار رو بکنن، ولی گروه آخوندها از ملا احمد نراقی گرفته تا بهبانی تا اینا و آخوندهای اخباری و اصولی که با هم جنگ داشتن ولی هر کدومشون سعی می کردن که خودشون رو به دستگاه سلطنت نزدیک بکنن و سرانجام هم اخباریان بودن که پیروز شدن و خودشون رو نزدیک کردن به شاه و به نقطه ای رسیدن که می گفتن که جایگاه مجتهدان، یعنی قبولوندن به فتح علی شاه که در دوره غیبت امام زمان همون جایگاه امام زمان در دوره حضور و باید شاه از مجتهد پیروی بکنه و همین وضعیت بود که در جنگ های ایران روس پدر مردم رو در آورد، ایران رو نابود کرد و خلاصه ضربات بسیار بسیار سنگینی زد. این در حقیقت حالا خواهیم رسید به وضعیت حرمسرا و ایناش، ولی این وضعیت سیاسی این شاه که وارد شده مشروعیت کسب میکنه و آخوند پناه میبره و مثلا کسانی مثل ملا احمد نراقی، این کسی بود که اصلا دمخور فتح علی شاه بود و این کتاب معراج السعاده هم برای فتح علی شاه نوشته بود اون تقدیم کرد و به ولایت فقها معتقد بود، عملا اینو تبلیغ میکرد جلوی شاه در حقیقت تو تقسیم قدرت که آقا شما سایه خداوندی، سلطان عادلی، ذل اللهی، ولی باید مقلد فقیه باشی و این جناب فتح علی شاه این رو پذیرفته بود و همین بساطه که گفتم تو قرن 18 در حقیقت ایران رو به شدت عقب برد، در کنارش این بساطی که راه انداخته بود فتح علی شاه از نظر سیاسی تو داخل کشور، اینا تو مسائل داخلی من دارم صحبت میکنم، بعد خواهیم رسید که تو سیاست خارجی چه خرابکاری هایی کرد. این دست اینا رو باز گذاشت موقعی که اصولی ها بالاخره موفق شدن سرکوب خونین صوفیان و اخباریان رو و شیخی ها در دوره فتح علی شاه بحثی است جداگونه که باید پرداخت که چه کشتارها اینا کردن و چه جنایاتی مرتکب شدن آخوندها در حیطه داخل کشور تا برسیم به کار کردن در خارج. حالا این کارهای جنبیش نمیدونم رونق و تعمیر مقابر امامزاده ها، کمک به طلاب، ساختن مدرسه فیضیه، پروبال دادن به خلاصه ارتجاع و خرافه ای که واقعا پوست مردم رو کند و جهانگردهایی که اون موقع اومدن میگن که ایران واقعا در لجنزار فرو رفته و آخوندها هر کاری میخوان میکنن، این گوشه هایی بود که از زندگی درونی این شهریاری که بعد خواهیم رسید که در زندگی خصوصی چه کارهایی میکرد. خیلی جالبه این دوره و خب گفتم باید دنیا رو، یعنی وقتی تاریخ رو دنبال میکنی پیرامون موضوع اون مثلا شخصیت ببینیم که در اروپا چه اتفاقی میفته و دوران تحولات بزرگ است در اروپا، اتفاقات عجیب و غریبی داره میفته مرتب پشت سر هم و خب ایران از نظر نظامی مثل اروپا پیشرفت نمیکنه. ما در این دوران جنگ ژاپن و روسیه رو داریم و بعد هم جنگ هایی که همین فتح علی شاه انجام میده، ولی برعکس دوران آقا محمد خان در جنگ ها پیروز نیست. علتش چی بوده آقای یغمایی؟ چی میبینی این صحنه رو؟
ببینید، فتح علی شاه، باید ما نخست آناتومی شخصیت خودش رو بشناسیم، آناتومی شخصیت داخلی حکومتش رو و حرمسراش و کارکرد آخوندها رو، تا تفاوتش رو مثلا با کریم خان زند که لشکرکشی نمیکرد ولی اگر کسی پررویی میکرد پاشو میذاشت رو قطعه از خاک ایران، با یه ارتش کوچیک اونا رو سرکوب میکرد برای اینکه ذهنش رو مملکت میچرخید. این دوره فتح علی شاه قاجار، این وقتی که اومد سر کار، اولش گرفتار شورش های داخلی بود که خب به کمک همون حاجی ابراهیم کلانتر، پسرش عباس میرزا که خب جوانی بود اون موقع و رشید و دلاور علی‌رغم ضعف جسمی، سرکوب کرد. این مدعیانی که اول مزاحمش شدن داخلی بودن، بازماندگان خاندان صفویه و افشار بودن که اینا رو سرکوب کرد. محمد خان زند، پسر زکی خان زند، در اصفهان شورش کرد، سرکوبش کرد و از بینش برد. تعدادی از سرداران آقا محمد خان که ادعا داشتند که در حکومت باید شریک باشن، اینا رو سرکوب کرد به کمک همین ارتش، پسرش عباس میرزا و هوشیاری حاج ابراهیم کلانتر. دوباره صادق خان شورش کرد، این بار سرکوبش کرد و از بینش برد. برادر فتح علی شاه حاکم اصفهان بود، شورش کرد، اینم واسه خاموشش کرد، یعنی با مادرش وسادت کرد و برادر دست از رقابت کشید و سرانجام بقایای سلسله افشار رو، یعنی پسر شاهرخ شاه افشار که اسمش نادر میرزا بود، این شورشی کرد که اول سرکوبش کرد و بخشیدش، دفعه دوم که شورش کرد از بین برد. این تو داخل کشور موفق شد کامل خودش رو تثبیت کنه. بعد ما اینجا با 4 نیرو الان مقابلیم که در دوره فتح علی شاه ایران رو عرصه تاخت و تاز خودشون کردن و یه وضعیت عجیب وجود بودن. یکی دولت عثمانی بود که از همون زمان صفویه درگیری ها ادامه داشت و ما شاهد بودیم بارها اینا اومدن، بالاخره زمان شاه عباس ریختشون بیرون، نادرشاه موفق شد سرکوبشون کنه، کریم خان نذاشت اینا بیان به ایران. ولی تو دوره فتح علی شاه این ماجرا دوباره اوج گرفت. این علتش همین بود که ایران به اصطلاح شیعه بود، تو بخشای از ایران ترکان سنی مذهب خلاصه دارای به اصطلاح ناسیونالیته عثمانی رفت آمد میکردن و این موجب اختلاف میشد. معلوم نبود که کدام ایل مثلا مربوط به ایرانه، کدام ایل مربوط به عثمانی است و این جنگ و دوایی ایجاد میکرد که سرانجام موجب مسئله سازی شد. من جمله در سال 1236 یک جمعی از این حرم شاه و اطرافیانش داشتن میرفتن زیارت به حج که وسط راه این حافظ علی حاکم منطقه، یکی از مناطق عثمانی، به اینا حمله کرد و اموالشون رو گرفت و خلاصه اسیرشون کرد. اعتراض کرد دربار شاه ایران، اونا گوش نکردن، این جنگ شروع شد. عباس میرزا رو فرستاد که به خاک عثمانی حمله بکنه و عباس میرزا فردی بود بسیار با صلاحیت نظامی و اگر نمرده بود شاید، چون نقش شخصیت در تاریخ هم نباید فراموش شد با اینکه تاریخ با قانونمندی ها شرکت میکنه، اگر نمرده بود شاید وضع عوض میشد، ولی متاسفانه نموند. در هر حال عباس میرزا حمله کرد از کردستان به عثمانی و موفق شد که تمام ارمنستان و کردستان عثمانی رو تسخیر بکنه و خلاصه حسابی شکست داد اونا رو، ولی زمستان سختی از راه رسید و سپاه ایران به دستور عباس میرزا برای اینکه دچار تلفات نشه برگشت. دوباره در سال 1237 جنگ شروع شد، یکی از این حاکمان ایرانی پناه برد به والی بغداد و یه جنگ و دوایی شروع شد که لشکرکشی شد به عتبات آلیات، ولی به خواهش علما این جنگ فروکش کرد به احترام این امامان. این ماجرا ادامه داشت، در سر سلیمانیه جنگ و دعوا بود، لشکرکشی به بغداد شد. عثمانی همیشه روی ارمنستان و کردستان ادعا داشت و اینکه نیروهای ایرانی اون اشغال کردن نمیخواست این کارو بکنه، دستور داد که برید و
حالا که سپاه ایران در تبریز اونجا رو بگیرید و اینا رفتن، ولی نهایتا پس از جنگ های فراوان در آخرین جنگ عباس میرزا موفق شد که بره حتی تا نزدیکی خلاصه پایتخت، ولی یک وبایی در میان ارتش ایران بروز کرد که نیمی از افراد سپاه ایران از بین رفتند و در این موقع بین ایران و عثمانی در حقیقت قرارداد صلحی امضا شد و ماجرا به همینجا خاتمه یافت. عثمانی ولی مسئله اصلی نبود. اینجا همونطوری گفتم در دوره هستیم که استعمار فعاله و ایران در حقیقت تاختگاه کشورهایی میشه که جهان رو دارن میخورن، من جمله فرانسه. ناپلئون در این هنگام ظهور کرده در حال جنگیدنه و یک عهدنامه بستن به اسم فینکنشتاین که این عهدنامه بعضی مقاصد فتحعلی‌شاه رو تامین میکرد، ولی جوری تنظیم شده بود که هر موقع که ناپلئون بخواد بتونه از زیرش شانه خالی، یعنی به منافع ایران فکر نمیکرد، به منافع خودش. این عهدنامه الانم هست، به رسمیت شناختن استقلال ایران، شناختن حق ایران بر گرجستان، وعده کمک به ایران در اینکه روسا رو بیرون کنند، خلاصه دخالت فرانسه در جنگ‌های ایران و روس و تعهد تدارک و توپ و تانک و اینها. و ایران هم تعهد کرد که اعلان جنگ فوری به انگلستان، چون موقع انگلستان و فرانسه مقابل هم بودن. تو این جنگ ببینید ایران پاش به میون کشیده میشه و تو همین کشاکشه که ضررهای سنگینی مردم ایران متحمل میشه. خارج کردن و اخراج عموم انگلیسی ها از خاک ایران، اتحاد با افغان ها برای حمله به متصرفات انگلیس در هند، دادن راه عبور به فرانسه اگر بخواد به هندوستان لشکرکشی بکنه. یعنی دو تا دولت قدرتمند استعماری اومدن که جهان رو ببلن، این وسط یک دولت ضربه خورده با یک شاه وارفته و یک ارتش ویران شده که به زور خودش سرپا نگه داشته بازیچه اینا میشه. این کشاکش ادامه پیدا میکنه، خودش واقعا ماجرای مفصلی است. سفیرهای متعدد میان از طرف فرمانروای هندوستان، یک نفری به اسم محمد علی خان بهادر میاد به ایران که نظر فتحعلی‌شاه رو جلب بکنه و از ارتش ایران کمک بخواد. سرجام ملکه میاد همراه با 500 نفر هندی و انگلیسی به ایران که با فتحعلی‌شاه قرارداد خلاصه منعقد بکنه که امتیازات تجاری رو بده به انگلیسا و از تجاوز و حمله حاکم کابل به هندوستان جلوگیری کنه به نفع انگلیسا. یعنی در حقیقت این دوره پای استعمار در ایران باز میشه، اون چیزی که بحث کلونیالیسم و این چیزا هست، این همین دوره است دیگه، دوره فتحعلی‌شاه، درسته؟ دقیقاً. اگر که این بحث، گفتم یه بحث فنی و در حقیقت گاه خسته کننده است که باید ما فقط اشاره بهش میکنیم. اینجا باید رفت خون دید که این جدا شدن این قسمت‌های عظیمی از ایران که میتونست واقعا جدا نشه، حتی بخشایی بودن که شوریدن علیه این جدا شدن، اصلا علتش این درگیری فرانسه و انگلیس با هم بود و این وسط بازیچه قرار گرفتن ایران در جنگ‌های روس که بجز این دوتا، حالا خواهیم رسید نقش آخوندها رو واقعا باید دید که چه بلایی بر سر ایران رو بردن تو این جنگ‌های خارجی و انواع و اقسام. یعنی از یه طرف افرادی مثل سرجام ملکه مثلا میاد ایران، از یه بر انگلیس ها رو اخراج میکنن، از یک بر دوباره فرانسوی ها وارد ایران میشن، عهدنامه های مختلف اینا علیه همدیگه امضا میکنن و این وسط هست که جنگ های ایران روسیه شروع میشه و این وسط ایرانه که به باد میره در حقیقت. یعنی انواع و اقسام، یعنی از این ور سفیر روس، از این ور سفیر انگلیس، از این سفیر فرانسه و جنگا شروع میشه. علت جنگا ایران روسیه اینه که اینا دائم دعوا داشتن سر اینکه روسیه همواره میخواست برسه به دریای آزاد. الان هم به نظر من که چنگ انداخته رو ایران، رسیدنش به همین هست، یعنی همون چیزی که تزارا دنبال میکردن، خاک قفقاز رو میخواست چون ساکنانش خود مختار بودن، میخواست بگیره و مردم مناطق قفقاز مسلمان بودن، هوادار دولت ایران بودن، گرجستان رو دست گذاشته بود روش و این موجب
دو سری جنگ های وحشتناک شد که اولیش منجر شد به قرارداد عهدنامه ننگین گلستان که در حقیقت از جنگ ها از سال 1218 تا 1228 ادامه پیدا کرد. در این جنگ ها که تعداد زیادی جنگ پشت سر هم انجام شد، واقعا در بعضی هاش ارتش ایران خیلی جانانه جنگید و عباس میرزا موفق شد بارها و بارها شکست بده این خلاصه نیروهای روسیه رو. حتی این سیسیانوف اما اشبختار معروف در این جنگ ها کشته شد، سرش رو بریدن بردن برای فتح علی شاه، ولی نهایتا منجر شد به قرارداد گلستان که این قرارداد گلستان در حقیقت یه آتش بس بود، آتش بس بود و نه قرارداد. قرار بود بعدا اینا رو برگردونن، ولی این جنگ دوم که شروع شد پس از جنگ های متعدد، یعنی منجر شد به قرارداد ترکمانچای، مهر کوبید نه تنها بر اون آتش بس، یعنی قرار بود آتش بس باشه بعد از چند سال مثلا برگرده این قسمت ها، ولی با توطئه درباری ها، با توطئه خانه ها، با بامبول بازی آخوندها و اینها موجب شد که سری دوم جنگ ها شروع بشه. و تو سری دوم جنگ ها نهایتا ایران شکست خورد و با اینکه باز هم عباس میرزا مردانه جنگید، ایروان رو گرفت، گوجه رو گرفت، روس رو مغلوب کرد، و ولی نهایتا با خیانت برخی از حاکمان و اینکه نرسیدن پول و کمبود سلاح و کمک نکردن دولتایی که گفته بودن ما اسلحه تامین میکنیم مثل فرانسه و انگلیس و اینا، ارتش ایران شکست خورد و این عهدنامه ترکمانچای بسته شد. خب عهدنامه گلستان این بود که ولایاتی رو که روسا تصرف کردن بذاره در اختیارشون، گرجستان، باکو، دربند، شیروان، قره‌باغ، شکی، گلچی، موغان، حق کشتیران بده به اونا. ولی تو دومی در حقیقت بخشای عظیمی از ایران برای همیشه از دست رفت. و جالب اینه که ما بدونیم که این وسط این قائم مقام فراهانی که یکی از شخصیت‌های تاریخی مخالف بود با این جنگ، به همین دلیل که مخالف بود آخوندها و خانها زیرابش رو زدن، گفتن این نوکر روسیه است و این رو از دور خارج کردن و فتحعلی‌شاه رو فرستاد خانه نشینش کرد، تا اینکه شکست خوردن. وقتی شکست خوردن دوباره اونو خواست برای امضای عهدنامه، برای اینکه هوشیاری به خرج بده، کمتر ضرب بیران بخوره، اونو فرستاد و عهدنامه ترکمانچای جالب هم بدونیم به خط قائم مقام فرانیه. قائم مقام یکی از بهترین خطاطان و خوشنویسان ایران هم بود و این عهدنامه به واسه خط اون هست. و بعد از اونم که این جنگ تموم شد و این عهدنامه ننگین اجرا شد که بخشای عظیمی از ایران از دست رفت، ما شاهد قتل گریبایدوف هستیم. بازم آخوندان فتنه پا کردن و گفتن زن احمانی رو که مسلمون شدن داسته اومده گریبایدوف فرش سفیر روسیه در ایران برده سفارت کنه، ریختن و گریبایدوف کشته شد و 35 نفر هم از همراهانش به دست این طرفداران آخونده و مسلمانان شورشی کشته شدند. که ولی خب چون تزار روس رسیده بود به همه منافع خودش کاری نکرد. در کل تو این کشاکش هولناک که واقعا ده ها کتاب در موردش نوشته شده، اسنادش وجود داره، ایران بخش های عظیمی چند ده هزار کیلومتر از مساحت خودش از دست داد و کوچک شد به دلیل جنگ های فتحعلی شاه قاجار و توطئه دولت های استعماری در کنار آخوندهایی که در دربار نفوذ داشتند و نفس فتحعلی شاه رو بریده بودند، دستور جهاد دادند و همه چی این وسط از بین رفت. و هنوز هم این دو عهدنامه در حقیقت مایه شرم و سرشکستگی مردم ایران. آقا مثل این که این مردم فرانسه برای پیروزی تیم فوتبالشون خیلی جشن گرفتن، صدای موزیک میاد در اطراف شما، مثل که مردم در خیابان مشغول شادمانی هستن، خوش بارشون که میتونن شادمانی کنن. امیدواریم یه روزی هم مردم ایران بتوانن پایکوبی کنن. من دلم میخواد که بریم، حتی گفته میشود که این
جنگ های ایران و روس، اونجایی که این میگوید که توپچی شلیک کنه، میگه نمیکنم، میگه به چه دلیل، میگه هزار و یک دلیل، میگه دلیل اول میگه توپ نداری. میگن از اینجاست که در حقیقت ایران میره به سمت بیداری و متوجه میشه که خیلی از دنیا عقب افتاده. شخصیت هایی که تو این دوره هستن رو میشه بگین چه کسایی بودن، چجوری بوده وضعیت؟ چون مثل که همین موقع است که سفیر درست میکنن، شما هم اشاره کردین وزارت خارجه درست کنن، میزه حسن خان میشه وزیر خارجه و سفیر درست میکنن و این شکلا شکل میگیره. بشنویم ببینیم که بیشتر باز کنید این مطلب رو. ببینید ما تو این دوره با دو سری شخصیت روبرو هستیم. یعنی این دوره دوره‌ای که ایران هم میخواد نفس بکشه. یعنی این دوره‌ای که گفتم روند تکامل، روند تاریخ رو نمیشه متوقفش کرد. حتی اگر که حکومت قاجار بر سر کار باشه و فتحعلی‌شاه قاجار حاکم باشه. اینا شخصیت‌های منفی ما داریم. شخصیت هایی داریم که ایران رو با عقب پرت میخوان بکنن و متاسفانه همین شخصیت ها الان حاکمن، یعنی بچه های همین ها هستن. این اوضاعی که تو این دوره فتحعلی‌شاه مثلا یک نمونه هایی وجود داره، اسنادی باقی مونده که واقعا غم‌انگیزه که صنایع به کلی متروک شده، برای اغفال مردم فقط سالانه مبلغی به مله های متنفذ میدن که سکوت بکنن، اعتراض نکنن، زیارت و تعزیه‌داری روز به روز رونق می‌یابد تا نفهمند در دنیا چه خبر است. به همین دلیل از رفتن به خارجه به خصوص برای تحصیل ممانعت می‌کنند. باید حواستون باشه که تو همین دوره است که عباس میرزا تو برخوردهایی که با سفرا داره می‌خواد که دانشجویان ایرانی رو، کسانی که دانش می‌طلبند، به انگلیس برن و به پاریس برن، به فرانسه درس بیاموزن. فرانسه قول میده ولی نمیبره، ولی تعدادی میرن انگلستان. این وضع، این منفی هاست. حالا این آخوندهایی که فعال بودن و جنگ را انداخت، سید نصرالله استرابادی، حاج سید محمد تقی قزوینی، حاج ملا احمد نراقی کاشانی، حاج ملا عبدالوهاب قزوینی، اینها کسایی هستن که خون این ملت خلاصه در شیشه میکنن و اصلا دوره دوم جنگ ها رو اینا هستن را میندازن. یعنی نمونه هست که الکی از دزدی ها و تجاوزات روس ها به زنان مسلمه گزارش میدن. آقا سید علی مجتهد اصفهانی جهاد با روس ها را علی رغم میل فتحعلی شاه قاجار تکلیف شرعی اعلام کرده. آخوند ملا رضای خویی آذربایجانی با حکم جهاد به دربار فتحعلی شاه می آید و پس از آن که فتحعلی شاه اخوند ملا رضای خویی آذربایجانی را به حضور می پذیرد، سایر فقیهان با هم مکاتبه کرده حکم جهاد می گیرند. 300 هزار تومان هم پول می گیرند که بدن به این چماغزناشون و مشغول جمع‌آوری لشکر می شن. اونم با یه ارتش روسیه آموزش دیده و فایدهش هم همین شکست و ننگیست که واقعا عهدنامه ترکمانچای رو اجداد خامنه‌ای خمینی بر ما تحمیل کرد. حتی روسیه نمیخواست بجنگه، عباس میرزا نمیخواست بجنگه، فتحعلی شاه نمیخواست بجنگه، مونتا آخوندا ولکن معامله نبودن. این اول کارم چون روسا نمیخواستن بجنگن، این فتوای جهاد که دادن اینا ریختن، کلی کشته دادن، ایروان و ایرانیا فتح کردن. ولی پس از اون خودشونو بسیج کردن و حمله کردن، سپاه ایران فراری شد و آخوندها اولین کسایی بودن که فرار کردن. آقا سید محمد مجتهد هم که فراری شده بود، ایشون هم در بین راه اونطوری که تاریخ نوشته از ترس به بیماری اسهال به شهادت رسید و رفت به بهشت. این کاری، این چهرهای منفی کردن که یکی دوتا هم نیستن، یک خروارن که اینها بلایایی که بر سر ایران آوردن، اسامیشون ثبت شده، کاراشون، روز ورودشون، روز خروجشون. در کنار اینها ما شاهد چهرهای مثبتیم. چهرهای مثبت حالا در طول خواهیم رسید، زیرا مثلا قائم مقام فراهانی کسی است که یک ادیب، یک شاعر، یک میهن پرست
یک در حقیقت نوگرا، اگر ما بخوایم کلمه نواندیش رو درست به کار ببریم، یکی از این کسان بدون اینکه مطلقش بکنیم، برای اینکه حتی قائم مقام فراهانی هم موقعی که میخواست محمد شاه رو بعد از فتح علی شاه به حکومت برسونه، اولین کاری کرد دو تا برادرای فتح علی شاه رو چشمشون رو، برادران محمد شاه رو، بچه های فتح علی شاه رو چشمشون رو کور کرد. یعنی این تو دنیای سیاست مثل نقل و نباته. ولی شهره بود که از اون به خوبی یاد میشه و یکی از چهرهای بسیار آبرومند تو تاریخ دوره قاجاریه و سرنوشت تلخی پیدا کرد. با اینکه اون مثل حاج ابراهیم کلانتر نبود، حاج ابراهیم کلانتر با همه خدماتش سرانجام زبونشو بریدن، چشمش هم کور کرد فتح علی شاه و گفت تو یک دیگ جوشوندنش و بین بردن، این داستان دیگه پیدا کرد. ولی این قائم مقام یکی از چهرهایی که تو این دوره باید دید که دوست داشت ایران پا بذاره به همون فضایی که اروپا پا گذاشته، دوست داشت در کنار عباس میرزا که واقعا خدمات عظیمی کرد، این 44 سال بیشتر زندگی نکرد، ولی این قائم مقام اگه بخوایم بیشتر بشناسیمش، کسی بود که اجدادش از 100 سال 150 سال قبل اینها خلاصه مستر خدمات خوبی بودند به مردم ایران. و خود قائم مقام که در عراق متولد شده بود، این سیاستمدار بود، ادیب بود، شاعر بود، نویسنده و خطیب و بسیار خوشخط بود و نزد پدرش گو هم در دربار زندگی میکرد، دانش آموخت و رشد کرد و رسید در دوره فتح علی شاه به وزارت و مشاور همیشگی عباس میرزا بود. یعنی این دوتا هم دیگر رو کامل میکرد. او کسی بود که خیلی کوشش کرد اون دوره‌ای که کمک میکردن روسا و انگلیسا ارتش ایران رو نو بکنه در کنار عباس میرزا، و خودش در تمام جنگ های ایران روس در کنار عباس میرزا شرکت داشت و تا موقعی که میذاشتن این پا پس نمیذاشت. یعنی آخوندها بارها بلوکش کردن، یعنی فتح علی شاه رو میدیدن که آقا این مخالفه، اینو باید از کار برکنار کنی، ولی فتح علی شاه هر بار که اونو معذور میکرد پس از مدتی میفهمید اشتباه کرده و اونو برش میگردون. و تا پایان کار این مرد در حال خدمت بود، در کنار عباس میرزا بود، در عهدنامه ترکمانچای کار تموم شده بود، یعنی خرابکاری ها رو آخوندها و شاه کرده بودند با توطئه‌ها و خرابکاری های انگلیس فرانسه، ولی عهدنامه ترکمانچای رو تا جایی که تونست و امکان داشت باز هم کاری کرد که یک مقداری به نفع ایران باشه و خودش به خط خودشون رو نوشت، نسخش هم گرفت آورد به تهران و به شاه گفت 6 کرور قرامت رو هم بپرداز برای اینکه این جنگ دوباره شروع نشه، زیرا میدونست با این وضع خراب ارتش اگر این جنگ شروع بشه این بار تمام ایران زیر ضرب خواهد رفت و بعد ادامه زندگی قائم مقام ما زمان محمد شاه خواهیم رسید. از شعرهای دیگه این از این شعرهای زیادی بیادگار مونده که نشوندنده تفکر اون هم هست، که از شعرها شد دبیرستان تو کتابای درسی میخونیم، روزگار است این که گه عزت دهد گه خار دارد، چرخ بازیگر از این بازیچه ها بسیار دارد، که سرگذشت خودش را هم در حقیقت همینطوره. در کنار اون شخصیتی که شخصیتی زیبا مثل کریم خان زند، مثل لطفعلی خان زند، مثل یعقوب لیث، یکی از معدود چهرهایی است که در تاریخ ایران زیبایی خاصی داره، عباس میرزاست. در حقیقت دومین فرزند فتح علی شاه و بسیار شجاع، مردمگرا، کارهای زیادی کرد در دوره حکومت خودش، کوشش کرد که ایرانی ها رو با تمدن جدید و امور لشکری و کشورهای اروپایی آشنا بکنه، خیلی به ناپلئون علاقه داشت، به شخصیت ناپلئون، توپریزی رو در ایران شروع کرد، قلعه سازی رو با کمک مستشاران نظامی خارجی شروع کرد، تأسیس کارخانه برای اسلحه سازی و به دستور عباس میرزا چاپ سربی در ایران معمول شد. و ما هر کتابی رو که باز می‌خونیم باید یادمون بیاد که نخستین کسی که
کاری کرد که در ایران کتاب چاپ بشه عباس میرزا بود. همچنین عده از محصلین رو فرستاد به لندن برای تحصیل علوم، عده زیادی کارگر رو بعد از صلح فرستاد به روسیه برای اینکه به امور حرفه‌ای، چون اونا پیشرفته بودن، آشنا بشن، و افراد کاردان و زبردست رو پیرامون خودش جمع کرد، مثل از کسانی که مثل محمد خان امیر نظام و میرزا تقی خان فراهانی امیر کبیر و میرزا بزرگ قائم مقام فراهانی و میرزا ابوالقاسم قائم مقام دوم، میرزا صادق وقایع نگار. اینا کسانی بودن که دورور عباس میرزا بودن، یارانش بودن، و کسانی هم که از اون نوشتن خیلی به خوبی یاد کردن. یعنی که موقعی که شاه اونو به ولیعهدی تعیین کرد، گفت با اینکه چون عباس میرزا از 10 سالگی بیماری کلیوی و گوارشی داشت، به نسبت بقیه ضعیفتر بود، ولی فوق‌العاده دلیر و شجاع بود و با همین وضع جسمیش در تمام جنگ ها خودش شخصا شرکت داشت، و فتح‌علی‌شاه به خوبی فهمیده بود که این بهترین کسیه که میتونه جانشینش بشه. منتها نموند و خیلی زود مرد، 1 سال و نیم قبل از فتح‌علی‌شاه. و قائم مقام نامه دردناکی داره بعد از مرگ اون که میگه که با رفتن اون در حقیقت ما یک امید ایران رو از دست دادیم، و کارهایی که اون کرد فراوونه. مثلا تو نوشتن تو اصلا آذربایجان این نوسازی کرد، چندین زبان شرقی رو میدونست، عربی، ترکی، فارسی، روسی به خوبی صحبت میکرد اینا رو. وضع مالیات ایران رو عباس میرزا روبرا کرد، نذاشت به مردم فشار بیاد. اردبیل، خوی و مراغه رو بازسازی کرد، امارات دولتی رو به شکل جدید ساخت، کاملا تحت تاثیر فرهنگ رنسانس بود. یعنی اگر میذاشتن، یا تو ارتش مثلا یکی از کاراش این بود که اولین کسی بود که ارتش ایران رو لباس یکسان براش مشخص کرد، و چقدر آخوندا مقابلش ایستادن، میگفتن که این لباس اگر چه موجب چابکی در حرب میشود، قبلا با قبا عبا میرفتن میجنگیدن، برخلاف شرع مبین و منافع ملت متین، و بلکه لازمه خروج دین است. شما نگاه کنید با چنین جانورانی چه باید کرد. از کارهای دیگه عباس میرزا دعوت از اروپایی‌ها بود برای دیدن ایران. او به دوستانش میگفت که اگر ما موفق بشیم که برخی از اروپاییان به ایران مهاجرت بکنن، ایرانی‌ها در برخورد با اونها حداقل قشر منور الفکر میتونن رشد بکنن، و به همین دلیل به میرزا صالح شیرازی نماینده خودش در لندن گفت که مطلبی رو در روزنامه‌های لندن منتشر کنه و از مردم انگلستان دعوت بکنه که به ایران مهاجرت بکنن، اینجا امن و امان خواهند بود و ازشون به خوبی پذیرایی خواهد شد. یعنی نگاهش به ایران نگاه خیلی نوعی بود. یعنی این همه که الان بحث نواندیش رو نمیدونم اصلاحگر و اینا هست، باید اون رو از این زمره. این کارهای بسیار زیاد، این نامه‌ای که قائم مقام نوشته نشون دهنده اینه که چه کسی از دست رفته. این نامه رو می‌نویسه به همسر خودش قائم مقام که خواهر عباس میرزا بوده، میگه شاهزاده جان قربانت شوم، از دوری تو نمردم چه لاف مهر زنم که خاک بر سر من باز و مهربانی من. اما یقین بدانی که در این واقعه حایله که خاک بر سر من و ایران شد تلف خواهم گردید. دریغ و درد که آسمان نخواست ایران نظام گیرد و دولت و دین انتظام پذیرد. در این اعصار و اعوام کسی مثل ولیعهد جنت مکان یاد ندارد. عدل محض بود، محض عدل بود. حق خدمت خوب میدانست و قدر خدمت گذار خوب میشناخت. به خدمت جزئی نعمت کلی میداد. یتیمان را پدر بود و بیوه زنان را پسر. اهل آذربایجان در مدت 30 سال پرونده احسان بودند. اهل خراسان را در این مدت 3 سال چنان بنده عدل و غلام فضل و اکرام خود فرمودند که 100 برابر مطیع‌تر از اهل آن سامان شده بودند. این غلام پیر به چه زبان بگوید و به چه بیان بنویسد؟ خدا نخواست که جهان در عهد جهانداری او زنده و نازنده شود. این صحبتی است که قائم مقام میکنه. حالا کسانی مثل جوبر که از طرف ناپلئون بناپارت اومده بودن ایران، میگه که او از امور پوچ و یاوه‌گویی خودداری و همواره نکته‌های دقیق را مطرح میکرد.
یک بار از سر درد به من گفت مردم به کارهای من افتخار میکنند ولی چون من از ضعیفی من بیخبرند. چه کردم که قدر و قیمت جنگ جویان مغرب زمین را داشته باشم؟ چه شهری را تسخیر کردم؟ چه انتقامی توانستم از دشمنان میهن خود بکشم؟ از شهرت فتوحات قشون فرانسه دانستم که رشادت قشون روسیه در برابر آنان هیچ است. ببینیم که نگاهش به اونا بود. کسای دیگه مثل گاسپار روویل سرنگ فرانسه همینطور می‌نویسه که عباس میرزا سحرخیز متعصب نیست، شراب نمیخوره ولی افسران زیر دستش رو که شراب میخورن مجازات نمیکنه. لباسش بسیار ساده است مثل یک سرباز، بسیار نجیب، باوقار، بزرگ منش و مردم آذربایجان اونو میپرستن زیرا این سرزمین رو آباد کرده. میگه عباس میرزا مخالف عهدنامه گلستان بود و با تمام قوا با متارکه جنگ پس از آن مخالفت میکرد ولی تحمیل شد بر او این شرایط ننگاور. این گوشه ای از زندگی دو تن از این شخصیت ها در کنار آخوندها، در کنار کسانی که در حقیقت سر در آخور بیگانه داشتن و اینا رو کردن عرصه تاخت و تاز و در حقیقت تکایی از ایران رو جدا کرد. پدران همین کسانی که امروز هم در سودای تکه پاره کردن ایرانند ولی هرگز موفق نخواهند شد. این چه جالب. اما خوبه که از یه پسر دیگه فتحعلی شاه هم بگیم، این دولت شاه که میگن یه 7 ماه از این عباس میرزا بزرگتر بود و 7 ماه بزرگتر، به خاطر اینکه این فتحعلی شاه خیلی زن داشت، حتی این دولت شاه میگن از زن 33 اوست و او هم نقش پررنگی در تاریخ ایران داره، به خاطر اینکه به همراه فتحعلی شاه در دوره آقا محمد خان در جنگ ها شرکت میکرد ولی بیشتر میره به قسمت غرب ایران. یکی دیگه از این ماجراهای مهم که هست، البته این دولت شاه که این خانواده دولت شاهی تماما از فرزندان همین دولت شاه هستن، شازده دولت شاه قاجار، خب این مرتب با عثمانی ها درگیر می شده و گاهی این در جنگ ها هم پیروز می شده و دوری سلیمانی و اینا رو تسخیر می کنه، از جنگ اونا در میاره و میگن حاکمان مرزی رو خودش شخصا تعیین می کرده. این باعث بروز اختلاف بین دولت عثمانی و دولت قاجار می شده. یه موضوع دیگه ای که خوبه بهش بپردازید شما این ماجرایی است که میگم تحولاتی است که در اروپا اتفاق میفته نسیمش به ایران هم میرسد. یا مثلا ماجرای شیخ احمد احساییه که این یه آدمی است که در حقیقت متولد عربستانه، همین احسا در شرق عرب، همین جایی که شیعیان هستن، تیف چیه، این جایی که قطیف میگن، این جاهایی که عربای شیعه عربستان زندگی میکنن و باعث اختلافاتی هم بین ایران و عربستان هست. بالاخره شیخ احمد احسایی وجود داره که مکتب شیخیه رو درست میکنه، تلاش میکنه یه تحولی در این شیعه ایجاد بکنه. بعد شاگرد او سید کاظم رشدیه. میگن وقتی که این شیخ احمد میاد به تهران، فتحعلی شاه درخواست دیدار میکنه، این اون نمیپذیره، میگه من میخوام برم اول دیدن امام رضا، اون شاه ماست. میره اونجا، موقعی بازگشت میپذیره، میره دیدن فتحعلی شاه و فتحعلی شاه هم اون رو خیلی تکریم میکنه ولی همین دولت شاه در حقیقت دوباره اون رو دعوت میکنه که بره به سمت کرمانشاه و با
بعدم اون میره در عراق و این مکتب شیخیگه رو وجود میاره و بعدم سید کاظم رشتی شاگرد او که بعد از دلش همین جنبش بابیه بیرون میاد. من دلم میخواد که اگه بشه امکانش باشه بپردازیم به این موضوعات چون اینا هم خیلی مهم است. ما از دوره قاجاریه به سادگی عبور نخواهیم کرد، یعنی بحث های فراوانی از حال چه تو حیطه خود زندگی فتحعلی‌شاه و مهمتر از اون پرداختن به این جنبش بابیه هست، سرکوب نعمت اللهی ها و صوفی ها هست، اوجگیری جنگ اصولی و اخباری هست. یعنی همونطوری گفتم دلتای دوره قاجاریه بسیار دلتای وسیعی است، مثل گذشته نیست یعنی که ما با چند تا جنگ تموم بکنیم، یعنی باید بریم اینور اونور. یا خاندان مثلا خود قاجاریه اگرچه که رفتن از تاریخ، ولی اینها تأثیرات زیادی در تاریخ ایران به جا گذاشتن، الان هم هستن. الان همین آقای دولتشاه که شما میگید این نوادگانش رو بررسی کردن، 50-60 هزار نفر از این خاندان الان در زندن و دارن خلاصه تنفس میکنن و مصدر امور هستن الان با نامهای مختلف. یعنی ما خواهیم پرداخت به اینا تو زمینهای مختلف و دوره‌ای که بسیاری حوادث رو باید خلاصه بگذاریم تا برسیم به دوره معاصر و بدونیم چه بلایی به سرمون اومده و علل چی بوده که معلولش اینجوریست. اون چیزی که شما اشاره کردید به طور خاص باید یه بالانس ایجاد کرد بین اروپا و اون دوره‌ای که ما الان توش هستیم. ببینیم اروپایی ها چی کار داشتن میکردن، ما داریم چی کار میکنیم. شما نگاه بکنید، من که اشاره کردم ما آفت زده ایم، محققمون آفت زده است، شاعرمون آفت زده است، حاضر نیستیم از این قفس بیایم بیرون. در حالی که اروپایی ها موقعی که خواستن بیان بیرون تو دوره رنسانس، کسی مثل اسپینوزا خط کشید دور همه چی، گفت آقا جان این کتاب مقدس چرت و پرت، جهنم نگاهبان خرافه است، از حقوق بازنشستگی گذشت، از ازدواج گذشت و شجاعانه ایستاد و نور پراکند. ولی ما هنوز که هنوزه میبینیم آقا روشناندیشی که پدرش رو در آوردن به اصطلاح روشناندیش داره از دم و دستگاه دفاع میکنه که پروردگارش یک جلاد بیبدیلی. تعارف که نداریم که، ما پوستمون کنده شده، دستور قصاص میده، خداوندی که بندگانش میگه آقا دستشو ببرید پاشو ببرید، در از این دفاع میکنه، یا از پیامبری دفاع میکنه آقا 700-800 آدم کشته. این نوع اندیشی نیست، باید از قفس جاذبه اومد بیرون. و اگر ما موندیم و اروپا تونست نجات پیدا کنه، اروپا شجاعت اینو داشت که سرپس بزنه، روشناندیشش اومد از قفس بیرون، ولی ما روشناندیش اومده رنگ داره میکنه دوباره دستکارو. من یه بار صحبت میکردم یه جایی گفتم آقا همه آفت زده ایم، حاضر به نقد نیستیم هنوز، داریم دستگاه رو چون هویت نداریم. از من میپرسن آقا تو چی هستی؟ من نمیگفتم ایرانی هستم، میگفتم شیعه ام. اون میگفت سنی ام، یکی دیگه میگفت مسیحی ام. میگه هویت نشد که، این هویت رو ما نمیتونیم ول بکنیم. هنوز هم حتی در خارج کشور داریم از هویتی دفاع میکنیم که جامعه اون رو آخوند بر قامت ما آراسته. و اینجاست که من واقعا میگم فاصله ایدئولوژیک بین رهبر عقیدتی آقای رجوی و آخوند نیست. تعارف بذاریم کنار، یک دستگاه فکری شما دارید، دعوا سر قدرته، هیچ چیزی عوض نشده. در حالی که ولتر دعواش سر قدرت نبود، سر اندیشه بود. اسپینوزا سر اندیشه بود. و ایران نجات پیدا نخواهد کرد از فضای دوران صفویه و فضای دوران قاجاریه مگر اینکه ما یک تحول فکری تومون ایجاد بشه و شجاعت اینو داشته باشیم که گذشتمون رو شجاعانه به نقد بکشیم، که تو دوره قاجاریه من به این حتما خواهم پرداخت. آره دیگه، اسپینوزا همین هم عصر است در دوران صفویه، قرن 15 و 16، و خیلی مسائل مهمی است به نظر من. یا فرض کنید که همین اینا هم تلاش کردن، اینجور نیستش که فرض کنیم که فقط این تفاوت اسلام با سایر ادیان در این هستش که این اولا متأخره، بعد هم یک دین دولتی است، یک دین سیاسی است، یک دینی است که
حکومت میکنه. هیچ کدوم از پیامبران قبلی دستگاه دربار را نمیندازن، حکومت نمیکنن، بلکه ناصحین جامعه هستن. ولی محمد اندیشش این بوده که باید رفت در بالا، از بالا شروع کرد ساختن و این رو توسعه داد به سطح زیر و در دوران خودش خیلی نوآوری داره، خیلی کار کرده. ولی بعد از این هستش که این چون در مسند قدرت قرار میگیره و امپراتوری معاویه امپراتوری رو آغاز میکنه، به این فضاحتی میرسه که امروز ما هنوز تو دوره قاجاریه رو میخوایم سر همین موضوع به نظر من باید وایساد و حرف زد و ببینیم که چرا ایران نمیتواند، چرا ایران نتوانست، چرا غرب توانست و ایران نتوانست. همین ماشین چاپ که شما هم اشاره کردیم، بنده هم عرض کردم، خب عباس میرزا کار مهمی را انجام میده، ماشین چاپ رو میاره در ایران و شروع میکنن کتاب چاپ کردن، اما قصد او این نبوده که بیان از توش کتاب آخوندار رو چاپ کنن، که قصد او این بوده که همونطور که اشاره کردی شاگرد فرستادن به اروپا. قائم مقام خیلی در این زمینه زحمت میکشه، شاگرد میفرستن به اروپا که برن یاد بگیرن، برگردن انتقال تکنولوژی بکنن. ولی آخوندهایی که دور فتحعلی شاه هستن بسیار بسیار مانن از این کار و از ماشین چاپ به جای توسعه کتاب و روزنامه و مجله شروع میکنن همین خزعبلات رو تولید کردن. من فکر میکنم باید ایستاد، باید روی این دوره خیلی حرف زد، خیلی هم حرف وجود داره که چه کسانی واقعا تلاش کردن و نقش آخوند رو اصلا نباید از یاد ببری. اینا اهریمنن، اینا تجسد اهریمن بر روی زمین. هرچی شما راجب شیطان که موجود خیالیه و ما در قصه ازش میشنویم، رفتار و کردارش رو وقتی نگاه میکنی همین رفتار کردار خمینیه، همین رفتار کردار خامنه‌ایه، همین ماجرایی که شما اشاره کردی، همین ماجرای کشتن این درویش، این قتلی رو که در مورد محمد سلاس انجام دادن، یه قتله مثل همه قتلایی که در طی این 40 سال در جمهوری اسلامی انجام شده. این هیچ نیست الا اندیشه آخونده که این قتل رو به وجود میاره. پرسش نهایی من از شما این خواهد بودش که این دوران عجیب رو و این شخصیتایی که تو این دوره هستن رو بیشتر روش بیستیم و باز کنید برای ما که آشنا بشیم راجبه. ولی همین کوتاه و گذرا تو 5 دقیقه یه قدری راجبه خود قائم مقام که اشاره کردی کوتاه برامون بگین تا جلسه آینده باز هم سر فتحعلی شاه حرف بزنیم. بفرمایید، میشنم. ببینید قائم مقام هم دیگه مشتن یکی از چهرهای همون واقعا زیبای تاریخ ماست، چهره سیاسی، چهره‌ای که از یک خاندان فضل برخواست. من یه نکته رو میخوام اینجا تو کادر قائم مقام اشاره بکنم، اینم اینه که ما تو طول تاریخ، من خودم موقعی که به اصطلاح خیلی رادیکال بودم توجه داشتم فقط به بابک خرمدین یا مثلا یعقوب لیث صفار، کسانی که با شمشیر جنگیده بودند و اینها سمبول های ما بودند. ولی ما توجه نکردیم که در کنار اینها یک سری از اشراف ایرانی بودند، از کسانی که از نظر مالی جزو فقران نبودند در زمان مثلا تاریخ گذشته ایران، جزو خاندانهای حکمران بودند، ولی پس از اسلام اینا مستر خدمات عظیمی شدند که اگر ما نبینیم یک چشمی داریم نگاه میکنیم. قائم مقام ادامه اوناست. ببینید مثلا خاندان برمکیان یا خاندان سهل سرخسی خراسانی که در دوره آغاز زمان
عباسیان اینا موفق شدن که فرهنگ ایرانی رو وارد تاریخ بعد از اسلام بکنن و همشون هم سرنوشت های تلخی پیدا کردن. مثلا خاندان سرخسی زمانی که مأمون خرش از پل گذشت تو حمام سرخس اونو دستور داد کشتنش، ولی اون تا بود به ایران میاندیشید، کمک میکرد به ایرانیا، از فرهنگ ایران دفاع میکرد، سعی کردن فرهنگ رو وارد بکنن. یا خاندان برمکیان، خاندان برمکیان اشراف زاده بودن، در خدمت دربار بودن، ولی اینها از موضع ایران گرایی خدمات زیادی کردن. کسانی مثل قائم مقام ادامه این خطن، یعنی ما در کنار خاندانهای برمکی و سرخسی و کسانی که در دربارها بودن ولی مصدر خدمت ما، باید اون انقلابیگری خشک رو به کناری بگذاریم و تاریخ رو در تمام تنه ببینیم. قائم مقام فراهانی کسی بود که تو دربار بزرگ شد، پدرش هم توی دربار بود، پرورده دربار بود و در خدمت خاندان قاجار، ولی به ایران میاندیشید. فردی بود که دل سوخته ایران بود و تو اون کادر کوشش میکرد که مستر خدمات مفیدی بشه و تو جایی که تونستم این کارو کرد. حالا ما تو ادامه کار خواهیم رسید، در طول زمان فتحعلی شاه این در تمام لشکرکشی ها در کنار عباس میرزا بود. یه فردی که ادیب بود، نامه هاش هست، تعداد زیادی از منشئات قائم مقام در دسترسه که گذشته از دانش درخشانی که در نوشتن به کار گرفته، محتوای اون نشون میده که این چقدر دلسوخته ایران و ایرانی بود. متاسفانه درست مثل خاندان سرخسی، درست مثل خاندان برمکیان که پس از اینکه خدمات زیادی کردند همشون قتل عام شدن و کشته شدن، قائم مقام نیز با اینکه این محمد شاه سوگند خورده بود، کسی که قائم مقام اون رسون به حکومت، یعنی من گفتم حتی بیرحمی نشون داد موقعی که فتحعلی شاه مرد، گفتم که الان ما یه جور دیگه دنیا رو میبینیم، اومانیزم، انسانگرایی، ولی این کشتن و کور کردن و اینا، حالا یکی 20,000 تا میکشه، یکی 2 تا برادرها، اینا از دور خارج کرد که این محمد شاه برسه به حکومت و ایران یک سر و سامونی بگیره. ولی سرانجام به دست همین شاه که سوگند خورده بود این قائم مقام رو نکشه، گفته بود من خون تو رو نخواهم ریخت برای اینکه بتونه کارشو بکنه، ولی برای اینکه سوگندشو نشکنه دستور داد خونشو نریزن و اونو خفه بکنن و ایران رو از یک چهره بزرگ که در طول سالیان دراز موفق شده بود در سیاست، در ادب و در فرهنگ و در ایرانگرایی خدمات زیادی بکنه، از بین بردن و ایران رو محروم کردن. و ادامه این رو باز با در آینده تو طول تاریخ ایران خواهیم دید. برسیم به دوره‌ای که امیر کبیر که یک شانس بود، همون ادامه دهنده ادامه عباس میرزا بود، ادامه قائم مقام بود، ولی باز می‌بینیم که این کسانی که در دربارها سودای ایران رو داشتند به سرنوشتی تلخ دچار میشن و ایران محروم میشه از بزرگانشون. ما در طول صحبت‌ها به تک تک اینها خواهیم پرداخت. به دوره مشروطیت که نزدیک میشیم بیشتر و بیشتر خواهیم دید که این پروسه در کنار کسایی که میجنگیدند، کسایی هم بودند که اینطوری سعی کردن ایران پیش برد. برحال او چهره‌ای است که در تاریخ ها ماندگاره، چهره‌ای زیبا در کنار یعقوب، در کنار لطفعلی خان، در کنار کریم خان، در کنار بابک، در جایگاه خودش. این چیزیه که الان میشه در مورد قائم مقام گفت. ممنون. و واقعا آدم پاک و منزهی بوده و انگلیس‌ها خیلی تلاش کردن که به اون رشوه بدن، هرگز نپذیرفت. هر هدیه‌ای رو که بهش میدادن میآورد تحویل میداد و هیچ چیز رو برای خودش نداشت، به عکس این آخوندهای فاسدی که قاتل قائم مقام هم. اونو تو باغ نگارستان بالش گذاشتن روش، صورتشو نشستن دوتا گردن کلوف رو بالش خفش کردن. ببینید قائم مقام ببینید قائم مقام این میگم که این کشته آخوند و ارتجاع و خیانتکاران تو درباره، اینو موقعی که معزولش کردن 3 سال اینو خونه نشین کردن، ولی بعد دوباره فتحعلی‌شاه دید که بدون اون کار نمیگرده، اونو کرد پیشکار آذربایجان و
وزیر نایب السلطنه عباس میرزا، و وقتی که جنگ با روسا رو میخواست شروع بکنه آخوندها موافق بودن، خانها موافق بودن، چون زمیناشون رو گرفته بودن، میخواستن جنگ بکنه زمیناشون رو گیر بیارن. تمام میگفتن جنگ، ولی قائم مقام شدیداً مخالفت کرد و گفت میدونست که موفق نمیشه. نیروی مالی و نظامی ما اصلا مساوی روسا نیست و ما بیشتر از دست خواهیم داد، ولی این خانها و آخوندهای تو مجلس ریختن به سرش و گفتن که تو مزدور روسا هستی، و دوباره اینو برکنارش کرد فتحعلی شاه و رفت دوباره خراسان گوشه‌نشینی. جنگ کردن، جنگ شکست خورد، ایران بخشای عظیمی از دست رفت و حتی تا تبریز اومدن روسا گرفتن. این موقع شاه کار از کار گذاشته و قائم مقام خاص فرستاد برای اینکه قرارداد صلح امضا کنه. جالب اینه که تو بدترین شرایط اون سعی کرد بهترین کار بکنه. این از چیزهایی که تو قرارداد صلح گفت باید بنویسی، گفت تزار باید حامی خانواده عباس میرزا باشد و پادشاهی را با وجود برادران بزرگتر او در خانواده عباس میرزا مستقر بکنه. یعنی باز هم سعی کرد که چند تا پوان مثبت از اینا بگیره، ولی متاسفانه مواقعی که اون نظر قاطع میداد که این کار نکنید، آخوندها، خانها و کسانی خودشون، چون کسانی بودن که با اون موقع با انگلیس کار میکردن، دوست داشتن که ایران به جنگ شکست بخوره و ضعیف بشه و همینطور هم شد. این وضعیت این قائم مقام بود تو این دربار آلودی. دیگه میرزا ابوالحسن خان ایلچی 10,000 روپیه ماهانه از همین کمپانی هند شرقی و اون سر جان کمپل چیه اون میگرفت، حقوق میگرفتن و همشون حقوق میگرفتن. شما همین الان نگاه بکن این ماجراهایی که پیدا شده، من خونه من اون یارو 10,000 متر باغ رو گرفته رفته توش نشسته، میگه اینو آقا به من داده، هر وقت آقا بگه میام بیرون، اینجا خرابه است، هیچی توش نیست، فلان دو تا اتاق خرابه است. یا فرض کنید که بهترینشون این محمد خاتمی قاتله، اینا همشون قاتلن. لفظ قاتل رو باید دنبال پسوند همه اینا اوورد، ضمیرشون قاتله، باید چون ضمیر به چای اسم میشینه، باید بگی محمد قاتل خامنه، قاتل خاتمی، قاتل خامنی. و الان معلوم شده که اینم رفته خونه منوچهر اقبال گرفته، میپرسن چرا این کاری کردی، میگه نه، خود تا زمانی که صاحب ملک به ما اجازه نداد، که رضایت نداد، چون آقای خاتمی میخواست نماز بخونه اون تو، رفت از صاحبش اجازه گرفت، ملک یارو رو گرفتن، تصاحب کردن، تصاحب عدوانی گرفتن. اصلا منوچهر اقبال سال 56 مرده، 55 56 مرده، این میگه رفته ازش اجازه گرفته بعد رفته تو اون خونه نشسته، چون که میخواسته نماز بخونه، گفته تا صاحب ملک اجازه نده من نمیرم، ملک غصبیه. شما نگاه کن دروغ تا به کجاست. این قهرمان اصلاحاتشونه، این بهترینشونه، دروغگوترین، کثیفترین، پلیدترین از جنس آخوند نیست. شیطان در مقابل اینا تعظیم میکنه. شیطان به انسان تعظیم نکرد ولی به آخوند تعظیم میکنه، برای اینکه از خودش مزورتره، از خودش پلیدتره. ممنونم. من این یه نکته دیگه هم اینجا اشاره بکنم. ببینید، من خیلی کوشش میکنم که به شایعاتی که تو تاریخ توجه نکنم، ولی دو تا نکته است که باید بهش توجه کرد. قائم مقام به شدت مورد نفرت کسانی بود که از طرف انگلستان تو ایران کار میکردن. اسناد زیادی باقی مونده که کوشش کردن که شاه رو بدبین کنن و حتی قتل قائم مقام در زمان محمد شاه پشتش توطئه کسانی بود که از انگلیس پول میگرفتن، مثل کسانی مثل لیوتنان کنولی یا دکتر وولف فریزر مثلا. همه شون میگن قائم مقام آدم بزرگی بود
ولی همشون میگفتن قائم مقام نماینده روساست و محرک عباس میرزا که سرپیچی کنه از نصایح دوستان انگلیسی و اونو تحریک میکنه، یعنی قائم مقام تحریک میکنه که بره هرات و تصرف بکنه. و خلاصه کاری کردن که شاه رو به شدت بدبین کردن این دورور قائم مقام. و جالبه ما بدونیم که یکی از تحقیقاتی که تو تاریخ ایران شده مسموم کردن عباس میرزا است. یعنی عباس میرزا بیمار بود ولی علی رغم بیماریش این آدم می جنگید و سلامت نسبی داشت. یک دکتری داشت، موقعی که مریض شد فتحعلی شاه دکتر مخصوص خودش رو که دکتر خارجی بود و خیلی هم خلاصه هوشیار بود فرستاد. جالبه که دکتر همون شب اول تو راه مرد، معلوم نشد از که مسمومش کرد. و خود عباس میرزا هم گویا مسموم کردند و کشتند، چون حالتی که رخ داد بیماری کبدی و خلاصه وضعیتی که ظرف 24 ساعت تمام بدن متورم شد و از بین رفت نشاندنده یه مسمومیت شدیده. یعنی غافل از این نباید شد که همینطوری که قتلای زنجیره‌ای داخل ایران ده ها نفر رو این جمله حتی پسر خمینی رو به میبره 200 سال قبل، خیلی ساده است که با اون همه آخوند و نمیدونم مزدور همه آخوندان دیگه همینان که الان هم هستن درسته بکشن. این گوشه ای از حکایت تلخ این تاریخ ماست در کشتن کسی که بجز این کار سیاسیش کسی است که در حقیقت پدر ادبیات مشروطه باد. اینو بدونیم و خواهیم رسید به این که این سبک قائم مقام بود که در مشروطه شکفت، سبک شعری قائم مقام بود که بر زبان شاعران مشروطه جاری شد و ذخیره فرهنگی انقلاب مشروطه شد که سر جای خودش مون خواهیم اندان پرداخت. حتما. بسیار آقا ممنون و سپاسگزارم. شما برین به این جشن و پایکوبی بپردازید. بالاخره ملت فرانسه خوشحالن. امروز هم یه زیر صدایی ما داشتیم از این همسایه های شما و خانه زیبای شما و اون میکده زیبا شرابخانه که زیر خونه شما هست. امشب کاربار میکده سکه است. تا صبح چون که برده فرانسه احتمالا ملت مشغول نوشیدنند که خمها همه در جوش و خروشند به مستی به امید این که ایران ما هم روزی آزاد بشه و مردم بتونن لبخند شادی بر لب داشته باشن. آن که اهل خداست به سوی خدا و آن که اهل می و شراب به پیمانه خودش. امیدواریم روز دوشنبه ایران بتونه در مقابل پرتغال مثل بازی دیروز سربلند بیرون بیاد و مردم تو دهن آخوند بی‌ناموس بزنن. ممنونم ازت، سپاسگزارم. مثل همیشه برای خودت، عزیزانت، خانواده محترم و گرانقدرت آرزوی بهترین دارم تا فرصت دیگر و گفتگوی دیگر. بسیار متشکرم از شما. ممنون. سپاس شما و موفق باشید و با امید دیدار مجدد در راه تاریخ در پنجشنبه آینده پیروز باشید. پنجشنبه آینده ما در پاریس در خدمت شما خواهیم بود. متشکرم از شما. ممنون. بله متاسفانه هفته آینده ما یک مرخصی یک هفته ای میریم، هم کار است و هم استراحت و به حال، ولی بعد از این 10 سال یه هفته بعد مرخصی ما بدن دیگه. ممنونم ازت، متشکرم.